دوستا، ما 5000 لغت‌های زبان انگلیسی را با تلفظ و ترجمه دری با شما شریک می‌سازیم. انشالله این ویدیوها در یادگیری زبان انگلیسی با شما همکاری نماید. امروز درس دوم ما است و ما در این درس 50 لغت زبان انگلیسی را با شما شریک می‌سازیم. لغت اول ما است سم، بعضی، soon، زود، without، بدون، however، هرچند، therefore، برای آن، forward، به طرف جلو، backward، به طرف عقب، upward، به طرف بالا، within، در داخل، through، از سر تا پا، until، تا وقتی که، till، تا این که، upon، بر، up، بالا، near، نزدیک، off، از، off، خاموش، on، بالای، out، بیرون، outside، به طرف بیرون، when، چه وقت، where، کجا، usually، معمولاً، much، زیاد، more، بیشتر، maybe، شاید، many، زیاد، how many، چقدر، dear، آنجا، quickly، به سرعت، not، نخیر، not yet، تا هنوز نه، never، هرگز، perhaps، شاید، probably، شاید، still، تا هنوز، during، در جریان، across، عبور کردن، yet، هنوز، otherwise، وگرنه، dream، خواب، cheat، فریب دادن، nature، طبیعت، bark، غوغو زدن سگ، horse، اسب، comfortable، راحت، law، قانون، rise، بالا رفتن، sit، مرتب کردن، shine، درخشیدن. این بود درس امروزی ما. انشالله که از ویدیو خوشتان آمده باشه. اگر از ویدیو خوشتان آمد، ویدیو را لایک نموده و چنل یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید. تا درس و ویدیوی بعدی شما را به الله منان می سپارم. الله حافظ.